اینو حداقل تا یه هفته نگهداری شاید هم بیشتر کنید. میکروب نداره چون 100% نشده و اینکه از کثیفکاری و هی پوست کندن اگه خط شدید این بهترین راهکاره. خب پیازها که شسته شد با یه دستمال خشکشون میکنید که نم نداشته باشه. حالا واسه اینکه میکروب نگیرن توی یه دونه دستمال حوله آشپزخونه میپیچیدش، کاملا باید بسته شه و داخل یه دونه سیلیکون کاملا میپیچیدش، کاملا از ورود هوا جلوگیری بشه. حالا توی نایلون زیکی میتونید از یک کیسه هوا استفاده کنید یا 2 عدد چوب خلال. یا برای اینکه هوای داخلش هم گرفته شه از یه نی میتونید استفاده کنید. الان کاملا هواش گرفته شده و میتونید بذارید داخل یخچال. تقدیم نگاه مهربونتون. پیازاتون خوب بمونه تا فصل حالا سرما گرما فرقی نمیکنه، رطوبت نگیره و خراب نشه. میتونید از این کاغذهای روزنامه استفاده کنید. اینها بپیچید بذارید. این راهکار خیلی خوبی هست که پیازها سالم بمونن و دیرتر جوونه بزنن. تقدیم نگاه مهربونتون.